درودی دوباره به دوستان کانال ساله. من ساله هستم. در این ویدیو میخوام یه دونه ماژول ماژول تاچ یا همون کلید لمسی هم بهش میگن. این ماژول دقیقا الان در دست من مشاهده کنید. با هم دیگه نحوه کار با این ماژول رو یاد میگیریم. حتما تا انتهای ویدیو باشید. لایک و حمایت یادتون نره. بریم با هم دیگه نحوه کار این ماژول رو ببینیم. خیلی خوب، قبل از اینکه حالتهای مختلفش رو توضیح بدم، ولتاژ کاری این ماژول رو ابتدا توضیح بدم. ولتاژ کاری این ماژول بین 3.7 ولت تا 5 ولت دی سی. بیشتر از 5 ولت به این ماژول وارد شه میسوزه و عملا دیگه استفاده ای نداره. خب اگه اینجا مشاهده کنید VCC یعنی مثبت 3.7 ولت تا 5 ولت دی سی، GND هم منفی مدار. خب 0 و 1 هم که خروجی ماژول که مثبت هم هست. خب اینجا من حالتهای مختلف رو نوشتم. اگه اینجا مشاهده کنید دو تا پین داره، یه پین A و یه پین B. اگه پین A در حالت عادی قطع باشه و پین B هم قطع باشه، ماژول میشه حالت 0 و 1 ناپایدار. یعنی چی؟ اگه شما دستتون رو پشت این ماژول بزنید ماژول روشن میشه، اگه دستتون رو بردارید ماژول خاموش میشه. خب اگر A متصل باشه پین A، اگر پین B قطع باشه از حالت 1 به 1 ناپایدار. یعنی در حالت عادی، اگر در حالت عادی این ماژول متصله، اگه دستتون رو فشار بدین ماژول خاموش میشه، دوباره دستتون رو بردارین ماژول روشن میشه. خب اگر A وصل باشه B هم متصل باشه از حالت 1 به 0 حالت پایدار دارین. دستتون رو در حالت عادی ماژول روشنه، اگر دستتون رو بزنید روش ماژول خاموش میشه. خب از حالت آخرم از حالت A متصل نباشه B متصل باشه میشه از حالت 0 و 1 پایدار. یعنی در حالت زمان عادی ماژول خاموشه، اگر دستتون رو به ماژول بزنین ماژول روشن میشه. خیلی خب، من سیم کشی رو انجام دادم. مثبت VCC شو وصل کردم به مثبت 3.7 ولت و منفیش هم وصل کردم به GND و یه دونه مصرف کننده، یه دونه لامپ. مثبتش وصل کردم به 0 و 1 و منفیش هم وصل کردم به GND این ماژول. خب الان اگر مشاهده کنید پین ها متصل نیستن. اگه مشاهده کنید هیچ پینی به هم دیگه متصل نیست. خب در این حالت میشه از 0 و 1 ناپایدار. خب الان دستمو نگه میدارم، مشاهده کنید مدار روشن میشه و اگه دستمو بردارم مدار خاموش میشه. خیلی خوب، بریم واسه حالت دوم. حالت دوم گفتم اگه A متصل باشه B متصل نباشه ماژول از حالت 1 به 1 ناپایدار. اگه دستتون رو نگه دارین ماژول خاموش میشه. خب بریم توضیح. خب اگه مشاهده کنین الان ماژول متصله، دستمو نگه دارم بهش ماژول خاموش میشه، دوره خاموش روشن. مشاهده میکنین از حالت 1 به 1 ناپایدار. خب بریم واسه حالت بعدی. خب بریم واسه حالت سوم. حالت سوم اگه من مدار رو به منفیشو وصل کنم به 3.7 ولت مدار روشن میشه. اگر دستمو نگه دارم مدار خاموش میشه، دوباره دستمو وصل کنم وصل میشه مدار. خب این میشه از حالت 1 به 0 پایدار. در حالت عادی اگر بهش دست نخوره مدار روشنه، اگر دست بهش بخوره مدار خاموش میشه. خب بریم واسه حالت آخر. حالت آخر A متصل نیست B متصله. اگه مشاهده کنید در این حالت اگه دستمو نگه دارم ماژول روشن میمونه و دستمو اگه بهش دور وصل کنم ماژول خاموش میشه. یک بار دیگه روشن خاموش. خب این از حالتهای مختلف کار با این ماژول. توی ویدیو بعدی با همین ماژول میخوام یه دونه کلید لمسی 220 ولت بسازم. مرسی تا انتهای ویدیو بودید. لایک و حمایت یادتون نره. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.